با توجه به اعتراضات سراسری در ایران که حکومت اقتدارگرا مثل جمهوری اسلامی سرکوب کرد، میخوام یک موضوعی رو توضیح بدم که کتاب قانون برای رادیکال ها نوشته سال ایننسکی این موضوع قدرت واقعی و قدرت خیالی رو توضیح داده و امروزه خوبه که ما بدونیم و آگاهی سیاسی داشته باشیم که قدرت خیالی چه بلایی میتونه سر اعتراضات خیابانی بیاره و چه بلایی سر خودمون بیاره و چجوری درون ما احساس قدرت ایجاد میکنه و حتی حس توهم به ما میده، توهم قدرت، توهم این که ما میتونیم یک کاری رو انجام بدیم در حالی که در واقعیت اثرگذاری نداریم. کتاب سال ایننسکی قانون برای رادیکال ها توضیح میده، میگه که زمانی که ما یک ویدیو از خودمون میگیریم در فضای اینستاگرام میذاریم، بازنشر میشه، فالوور میگیریم، پروموت میشه، ویو میگیریم، لایک، کامنت میگیریم، یا حتی رسانه ها با ما مصاحبه میکنن یا ویدیوهای ما رو بازنشر میکنن، پروموتمون میکنن، میتونه برای ما یک قدرت خیالی درون ما ایجاد کنه. به خاطر اینکه میگه قدرت یعنی رابطه، قدرت از رابطه میاد. اگر ما بتونیم رابطه رو گسترده تر کنیم، اتحاد بین مردم رو بیشتر کنیم و سازماندهی و شبکه سازی ایجاد کنیم بین مردم، اون یعنی قدرت واقعی. میگه قدرت واقعی نیاز نیست فریاد زده بشه. میگه ما حتی یک مردم عادی، فردی که حتی سیاست رو بلد نباشه یا آگاهی سیاسی نداشته باشه، ولی میتونه اثر قدرت رو در خیابان ببینه. میگه قدرت فریاد زدنی نیست، قدرت قابل مشاهده است در رابطه ها، در خیابان، در حکومت. اگر ما اپوزیسیون یک حکومت هستیم، مخالف جمهوری اسلامی هستیم، اگر بلد باشیم اتحاد، همبستگی، شبکه سازی رو ایجاد کنیم، نیازی نیست فریاد بزنیم. وقتی اعتراضات در خیابان میشه، ما میتونیم اون اثر اتحاد و همبستگی و شبکه سازی رو در خیابان ببینیم که مردم در خیابان بمونن، اعتراضات تداوم دار باشن، چون آینده براشون قابل پیش بینیه. زمانی که آینده برای ما قابل پیش بینی نباشه و زمانی که ندونیم قراره چه اتفاقی بیفته و حکومت هم سرکوب میکنه، ما میترسیم و به خیابان نمیاییم و احساس ناامیدی میکنیم. ولی اعتراضات اخیری که در ایران اتفاق افتاد، مردم خودشون اتحاد داشتن. اگر هم خیابون رو رها کردن، به خاطر ترس بوده که درونشون با اون سرکوب وحشتناک ایجاد شده، نه برای تسلیم. اما اگر اپوزیسیونی که ادعای رهبری دارن، که میتونن تاثیرگذار باشن، وقتی میگه نیروهای نظامی ریزش میکنه به ما میپیونده، خب این ریزش رو ما باید در خیابان ببینیم، نه در فضای مجازی. میگه قدرت واقعی همیشه قابل مشاهده است و ما میتونیم تشخیص بده. اما قدرت خیالی که برای ما ایجاد میشه، باعث میشه حتی اون سازماندهی و شبکه سازی رو به گفتمان تقلیل بدیم و در بحث ها و حرف هامون بیاریم، اما در واقعیت عمل نکنیم، در واقعیت توانایی سازماندهی و شبکه سازی رو نداشته باشیم و فکر میکنیم که همین فضای رسانه، پروموت کردن میتونه کاری کنه که من به قدرت برسم یا من تاثیرگذار باشم. فرقی نمیکنه، هر کدوم از ما میتونیم این حس رو درون خودمون داشته باشیم، چون احساس قدرت خیلی خطرناکه، به خاطر اینکه قدرت میتونه اثرگذاری داشته باشه. حالا فرق نمیکنه که حتما روی همه، روی بخشی از جامعه اون اثرگذاری رو ما میتونیم ببینیم. و در فضای مجازی خیلی از فعالین، خیلی از تحلیلگرا، خیلی از افراد فکر میکنن که اگر ویو بگیرن یا پروموت بشن میتونن اثرگذاری یا مشروعیت بگیرن. در سیاست فرق میکنه، با هنر، با ورزش خیلی فرق میکنه. در حوزه ورزش، در حوزه سیاست، هنر تو میتونی پروموت بشی و امیدی برای مردم ایجاد نکنیم، ولی در سیاست وقتی از آینده صحبت میکنیم، وقتی از برنامه صحبت میکنیم، وقتی از بعد از جمهوری اسلامی صحبت میکنیم، داریم برای مردم امیدی میسازیم. پس ما مسئولیم و سعی نکنیم قدرت خیالی رو درون خودمون ایجاد کنیم، صحبت‌هایی رو بکنیم برای مردم امید بسازیم و در عمل خیابان خالی بشه، سرکوب بشه، آینده قابل پیش بینی نباشه، اتحاد و شبکه سازی ایجاد نکنیم و ناامید کنیم و مردم رو به فروپاشی عاملیت
همون کاری که جمهوری اسلامی میکنه با سرکوب ما هم انجام بدیم، ولی به شکل دیگه، به سبک دیگه. پس این کتاب خیلی خوبه بخاطر اینکه قدرت واقعی و قدرت خیالی رو به ما یه تلنگر میزنه. اگر ما بدونیم که قدرت خیالی چه بلایی سر خود ما میاره، از همین امروز در گفتمانمون، در عملکردمون، در شبکه سازی اطلاعات همبستگی بیشتر تلاش میکنیم و اشتباهاتی که داشتیم رو اصلاح میکنیم. امیدوارم که قدرت خیالی رو از خودمون دور کنیم، چون قدرت خیالی حتی به خودمون آسیب میزنه، نه فقط به مردم یک جامعه. برای مردم جامعه میتونیم ایجاد امید کنیم، برای خودمون هم به شکل دیگه. وقتی مردم ببینن گفتمانمون با عملمون یا با تاثیرگذاری عمل ما هیچ تاثیرگذاری نداشتیم، حتی خودمون هم سرخورده میشیم و مشروعیت، حتی حرفمون میتونه در سیاست مشروعیت نداشته باشه. پس ما سعی کنیم از قدرت خیالی فاصله بگیریم و با مردم همدل باشیم، همراه باشیم و اتحاد ایجاد کنیم. شبکه سازی و سازماندهی خیلی مهمه و در اعتراضات ما همیشه به لحظه تغییر رسیدیم، اما به دلیل نداشتن سازماندهی و شبکه سازی اون لحظه رو تبدیل به تغییر نکردیم، یعنی از اعتراض به انقلاب گذار نکردیم. بله، مردم با اتحادشون به همون لحظه تغییر جامعه رو رسون، ولی از اونجا به بعد دیگه نیاز به شبکه سازی، نیاز به اتحاد، نیاز به همبستگی، نیاز به سازماندهی که این سازماندهی رو اپوزیسیون باید ایجاد کنن، ولی نکردن و همین باعث میشه که ما سرکوب بشیم، به خونه هامون برگردیم و حکومت اقتدارگرا برای بقاش باز هم اعدام کنه، باز هم کشتار را بندازه، باز هم خودش رو با روایت‌های رسمیش در فضای بین‌الملل توجیه کنه. اما الان ما نباید ناامید بشیم. الان ما میتونیم با روایت‌های مستقل از زبانمون به عنوان یک ابزار استفاده کنیم و روایت‌های رسمی رو بی اثر کنیم. این هم خودش یک نوع مقاومت و مبارزه است. و کلام آخر من اینه: اتحاد، همبستگی سیاسی در این شرایط بسیار مهمه، چون میتونه وقتی ما مردم اتحاد داشته باشیم، به خیابون میایم، به لحظه فروپاشی میرسیم، از لحظه فروپاشی دیگه با سازماندهی میتونیم تغییر رو رقم بزنیم. امیدوارم که کتاب رو با مسائل داخل ایران خوب براتون توضیح داده باشم، چون من برای کتاب ها سعی میکنم از مسائل روز استفاده کنم که قابل درک باشه، تا بخوام از جنبش های گذشته یا از مثال های خود کتاب استفاده کنم.